حفظ دین و خاک کار من و پاسبانی آن شعار من. تسلیم به زور و زر نمی شوند، سخنم را نمی بازند. رحمت خداوند بر شما اسکران و افسران دلیر افغانستان، بر شما اسکران همیشه بیدار، پاسبانان وطن و پاسداران عزت مردم. سنگر به سنگر می‌رزمید، خون می‌دهید، جان می‌بازید، اما اسارت را نمی‌پذیرید. همت شما، شهامت شما، غیرتتان، قوتتان تاریخ ساز است، ملت ساز است، وطن ساز است و فرهنگ ساز است. مردمتان می‌دانند که شما دور از آغوش پرمهر خانواده ایتان در سنگرهای داغ نبرد شبها را روز و روزها را شب می‌کنید. ما مدیون هستیم، مدیونی بیخواهی‌هایتان، مدیونی خون دادن‌هایتان، مدیون آزادی‌خواهی‌هایتان، مدیون عشقتان به خداوند، به وطن، به وظیفه و مدیون آن تیر و نیزه و شمشیرتان که سینه مداخله‌گران را چاک می‌سازد. مردم با شماست و شما با مردم. روز نیروهای دفاعی و امنیتی مبارک.